این روزها تنها به این فکر میکنم که هیچ شرایط ایدئالی وجود ندارد. اصلا نباید منتظر بمانم. هر جا که میزی و قلمی و کاغذی پیدا شد بنشین و بنویس. خاطرات و بهتر بگویم تجربه ها مثل ماهی لیز میخورند و از دست میروند، یا حالات دگرگون میشوند و باز هم از دست میروند. میپرسم حالا دستگیر کردن اونها به چه درد میخورد؟ نباید به این فکر کنم، اصلا هیچ. خودم که لذت میبرم. یک داستان از سفر زندگیم را ثبت کردم، گرچه میدانم که به قول سهراب حوض نقاشی من بی‌ماهی است. اما حیف است که این همه داستان که در زندگی تجربه میکنیم را نمینویسیم. با آنکه در آن نمایش بازی میکنیم، در آن اثر میگذاریم، باز هم نمینویسیم، در حالی که میدانم برخی از آنها خیلی ارزشمند هستند و به زودی در میان هیاهوی زندگی خود و دیگران، به خصوص وقتی که ما نیستیم، به سادگی فراموش و محو میشوند. باز هم نمینویسیم. شاید هم حیف نباشد، اما بشر تنها همینطور پیشرفت کرده. دستاوردهایش را یا نوشته یا به شکل قصه و شعر به دیگری داده. خلاصه این که پرواز را به خاطر بسپار و آن را به شکل شعر و کلام و تصویر تبدیل به شعور کن، چون پرنده مردنی است. حالا برویم سر اصل داستان. ساعت 5 بعد از ظهر روزهای اول ماه رمضان بود. من و همکارم پیاده خسته و گرسنه به مکان شلوغی نزدیک سر پل تجریش رسیدیم. همه جا تعطیل بود به جز یک برگر زغالی که بویش هر آدم گرسنه‌ای را مست می‌کرد. بی اختیار به آنجا رفتیم. 2 همبرگر بزرگ سفارش دادیم. بهای آن برق از کله‌ام پراند، اما در قبال گرسنگی که به همه چیز حکم می‌کرد بیخیال شدیم. بالاخره سینی ما حاضر شد. با خوشحالی 1 کیلو لقمه را فرو داده بودیم که ناگهان 2 پسر نوجوان داخل شدند. بیدرنگ هر کدام یکی از سینی ها را برداشتند و ایستاده مشغول گاز زدن شد. ما هم حیران و هنوز گرسنه با آنها نگاه می‌کردیم، چون در این همه سفر که در آسیا و مناطق محروم داشتم هرگز چنین صحنه‌ای را تجربه نکرده بودم. اون وسط‌ها ناگهان در دست پسرک یک کیسه حاوی یک ماهی قرمز کوچیک دیدم که کیسه هم سوراخ بود و آب از اون چیکه چیکه میچکید. نمیدونم حالا وسط این هیاهو چرا نگران اون ماهی قرمز بیچاره هم شده بودم. پسرک لباس کمی به تن داشت، سردش بود، کر و لال به نظر می رسید، یا آنکه ادای اونو خوب در می آورد. سعی کردم در حالی که پسرک سرش در همبرگر من است کیسه ماهی رو از انگشتاش در بیارم، اما اون رو رها نکرد. یکی از کارکنان جلو اومد، سینی غذا رو از جلوی پسرا برداشت، پسرا رو به بیرون هدایت کرد و جلوی چشمای همه ما غذاها رو در یک سطل بزرگ ریخت. من و مرجان که هنوز گرسنه بودیم حیرت زده به هم نگاه کردیم. من از خانومی که پشت صندوق بود پرسیدم خانوم چرا در سطل؟ گفت خانوم همه مثل شما نیستن. دفعه قبل اینا اومدن و همین کارا رو کردن. یه آقای اونو همین وسط در حد مرگ کتک زد. حالا ما چیکار کنیم؟ راستش من خودم هم نمیدونستم چیکار کنم. بیرون رفتم، دیدم گرسنه و حیرت زده نشستن کنار کوچه. رفتم به کبابی بغل که تقریبا از داستان مطلع شده بود و سفارش 2 ساندویچ بزرگ کباب دادم و دوباره پرداختم و ایستادم. دوباره چشمم به ماهی قرمز بیچاره اسیر افتاد و چکه چکه آبی که از کیسه‌اش میرفت. کباب ها که آماده شد جلو رفتم.
اون رو به پسرها دادم و در ازاش کیسه ماهی قرمز کوچولو رو گرفتم. هنوز قلبم میزد، گرسنه بودم، اما دیگه میلی به هیچ چیز نداشتم. نمیدونم شده براتون که گرسنه باشین ولی نمیتونین چیزی قورت بدین؟ حالم از این زندگی پر از رنج به هم میخورد. من بیچاره که همه چیز رو یه جا نمیبینم، برای اینکه یه چشم این بره یه چشم اون بره. درسته که با هر کدوم خیلی میبینم اما یه طرف است. از صبحم وقتی که سایه اون آدم کوچیکه رو استخر دیدم قلبم شروع کرد به زدن. بعد یه کیسه انداخت تو و منو گرفت. بعد از این همه وقت چرخیدن آزادانه با ننه خیلی بد بود. ترسیده بودم، نفس تنگی، آب کیسه کم بود و این هی بالا پایین میکرد منو، دلم به هم میخورد، قاطی کرده بودم و عق میزدم. یهو دیدم یه آدم بزرگ دیگه اومد و بالاخره منو از دست اون گرفت و انداخت توی یه بطری. یه نفسی کشیدم و با اینکه هنوز قلبم میزد ولی آروم گرفتم. دوباره اون دستا اومد و منو انداخت توی تنگ بزرگ شیشه‌ای. به به چه آبی بود. اما 2 قلوه سنگم گذاشت کف و یه صدف بزرگم گذاشت روش. نمیفهمیدم از کجا میدونست که برای من خونه درست کرده؟ نکنه خودش قبلا ماهی بوده؟ نکنه وسط ماهی ها زندگی کرده؟ از خوشحالی رفتم زیر صدف قایم شدم. حالا میتونم بعد از ساعتها یکم استراحت کنم. چه کابوسی بود. همین که زندم یه معجزه است. آخه واسه یه ماهی قرمز که تا امروز جز حوض خودشون و ننش و ننه بزرگش هیچی تو این دنیا ندیده، خیلی روز جنگ بزرگی بود. انگار زلزله دریایی اومده بود، انگار اصلا نمیدونم دیگه، خیلی بد بود. ولی خب بهتر فراموش کنم. الان مهم اینه که یه دونه صدف دارم، یک دست مهربون، برم زیر طاقه خودم و قایم شم. مادرم که زنی اهل کتاب بود، در 56 سالگی من اولین چاپ‌های کتاب‌های صمد بهرنگی رو خریده بود، ولی یکی از اونها ماهی سیاه کوچولو بود که با نقاشی‌های فرشید مسخالی برای من دنیای دیگه‌ای درست کرده بود و اونقدر اون رو ورق زده بودم که تا 10 سال بعد جزئیات قصه رو میتونستم تعریف کنم. با توجه به شناختی که از توی قصه راجع به خونه ماهی‌ها داشتم، رفتم و ماهی رو انداختم توی یه تنگ شیشه‌ای بزرگ، 2 سنگ گذاشتم و یه صدف و براش یه خونه درست کردم که یکم احساس امنیت کنه. شنبه روز حمله نظامی به ایران، جنگ شروع شد. آمد به سرم از آنچه می‌ترسیدم. همیشه از این خبر می‌ترسیدم. حالا به بدترین و پیشرفته ترین شکل آن هم با بزرگترین نیروهای نظامی جهان. یاد ماهی افتادم. رفتم پهلوش، کمی نشستم. دیده بودم که چطور زیر آن صدف کوچک احساس امنیت می‌کند. توی یک تنگ بلور نازک شکستنی. رفتم جلوش، نشستم، دست‌ها رو زیر تنگ گرفتم و زدم زیر گریه. اون خانومه اومد یه چیزایی میگفت. میفهمیدم با منه. اما مگه من چی کاری ازم برمیاد؟ امروز صداهای عجیبی میومد. مثل صدایی بود خیلی خیلی بزرگ.
مثل صدایی بود وقتی توپ بچه افتاد تو حوض. ننه ترسیده بود، موج میزد. ننه بزرگ منو گرفت زیر بالش و گفت نترس مادر، چیزی نیست، رد میشه. اما این صدا کجا و اون کجا؟ ما ماهیا چون توی آب زندگی میکنیم صدا رو خیلی زیادتر میفهمیم. نمیدونم اسم اینا چیه، اما خیلی ترسیده بودم. تنها و بیننه یاد صدف افتادم. رفتم زیر گودی اون قایم شدم. اون خانومه اومد یه چیزایی میگفت، میفهمیدم با منه. یه طرفی اومدم نزدیکتر، چشماشو دیدم از توی تنگ، خیلی درشت بود. دیدم چشاش آب میریزه پایین. تا حالا ندیده بودم از چشم آب بیاد بیرون. اگرم از چشم یه ماهی آب بیاد تو دور و بر خودش که دیده نمیشه. خیلی چیز جدیدی بود. اما از صداش حس میکردم یه طوریه، مثل اون روز که من اونو صدا میکردم ترسیده بود، یه چیزی میخواست. شده بود عین اون روز که افتاده بودم دست اون دیوونه. اما مگه من چی کار ازم برمیاد؟ یه ماهی قرمز کوچیک که فقط چند تا باله داره که میرقصه و خودش از همه ترسوتره. پق بکنن میره زیر طاق صدفی. چیکار میتونه بکنه برای تو؟ رفتم جلو، نگاهش کردم و بهش گفتم فکر میکنی بتونی به منم جا بدی؟ خیلی امروز ترسیدم، خیلی بی‌پناهم. حالا نوبت توه. میتونی یه کمی بری کنارتر؟ منم بیام توی تنگ؟ اصلا هیچی رو نشنوم، هیچی رو بیشتر از شعاع دید کمی نبینم. خودمون خوش باشیم با یکم جلبک توی دنیای زیر آب. قول میدم با یکم آب و جلبک و آفتاب بسازم. قول میدم عین تو سکوت کنم و به اندازه امروز دنیا رو نگاه کنم. به من جا میدی؟ یکم میری کنارتر؟